دوست عزیز درود بر شما، صدای ما رو میشنوین؟ بله صدای شما رو میشنوم. درود بر شما و درود بر شنوندگانتون و از ادب میکنم محضر شما جمعیت عزیز و ملت بزرگ اسرائیل و سال نو رو سال نو عبری رو محضرتون تبریک میگویم. سپاس از شما دوست عزیز. میتونین خودتون رو معرفی کنین و دلیل مهاجرتتون رو بگین و اگه سوالی دارید با آقای دنیل مطرح کنید. بنده زندانی سیاسی عوض حاجیانی هستم و به شما عرض شود که سوال خاصی در این باره من ندارم، فقط یک مطلبی رو از کوروش بزرگ به نظرم رسید که معذرتون آن که آدمی را از مأوای خود براند خود نیز از خواب خوش رانده خواهد شد. این از کوروش بزرگ اخوامنشی بود و به شما عرض شود که مشکلات که در اطلاعات برای ما پیش آورد بابت حساب اقدام علیه امنیت نظام بود که جرمای متفاوتی رو تراشید، سفر به کشور اسرائیل و جاسوسی برای سازمان موساد و به شما عرض شود که همنشینی با سران فعال بهائیت و چند کشور دیگه رو اینا مثل که یک کوکتلی درست کردن و یک جرمی برای ما ساختند و 500 زندانی شدم. خیلی شکنجه کردن منو، گردنم خرد کردن به دست بازجو و شکنجهگر، کمرم مورهاش همینطور خرد کردن، از جا در شد و به شما عرض شود که خیلی ظلم دیدم، خیلی آسیب دیدم. همسرم، فرزندانمو خیلی تهدید کردن و تا اینکه 5 سال حبس رو کشیدیم و بعد از اون اومدیم به تبعید به شهر بافت یزد و در آنجا به شما عرض شود بزرگوار بارها اومدن که ما رو ترور کنن که ما از کشور خارج نشیم و این موضوعاتی که سرمان آوردن جای بازگو نشه و حتی برای ترور فرزندانم بارها و بارها اقدام کردن تا اینکه موفق نشدن. خدا ما رو نجات میداد هر بار به هر بهانه‌ای تا اینکه نهایتاً باید نیمه شبی ما توانستیم و از ایران از اون شهر فرار کنیم و کم کم تا خودمون به مرز رساندیم و به ترکیه گریختیم و نهایتاً تا از اروپا فعلا در اروپا هستیم و در خدمت شما هستیم. بله جناب آقای دنیل، سوالی دارین که از این دوست عزیز بپرسیم؟ به هر حال همه ما با وحشیگری ها و اون ایجاد رعب و خفقان و وحشتی که جمهوری اسلامی در مورد مخالفانش و در مورد هر صدای ناسازگار با آوای ناخوشایند خودش داره رو آشنا هستیم. من فقط اینجا برای این دوست عزیزمون آرزو دارم که هر چقدر زودتر بتونن در جایی گوشه‌ای از دنیا سکونتی رو پیدا کنند و یک زندگی آرام و آسوده رو داشته باشند، در حالی که میدونم هیچ وقت اون بلاهایی که جمهوری اسلامی، اون فشارهایی که جمهوری اسلامی بر این عزیزان وارد کرده از ذهنشون و از روانشون پاک نمیشه، ولی آرزوی آرامش و خوشبختی رو برای این دوست عزیز و بزرگوارمون دارم. بله شما دوباره وصل شد. بله من سوالم اینه که الان جایی که شما تشریف دارید به شما پناهندگی تعلق گرفته؟ از امتیازاتتون برای پناهنده ها بله برخوردار شدین از امتیازاتتون؟ بزرگوار ما یک سری از کارامو انجام دادیم، اما اگر میشه تا من کامل توضیح ندم چون که من همینجام تحت پیگرد و از طرف هم قاضی ساداتی هم اداره اطلاعات امنیت ایران تهدید به قتل شدم برای خودم و فرزندانم و این اتفاق اینا ازشون هیچ چیز بعید نیست، اینا خیلی این کارا رو کردن و اگر میشه تا من اینجامو میشه نگم، ولی یک سری راهی رو ما پیش رفتیم برای گرفتن پناهندگی ولی هنوز کامل نشده. بله چه مشکلاتی داشتین برای اولین بار که خب از ایران خارج شدید؟ با چه مشکلاتی دست و پنجه نرم کردید؟ چه مشکلاتی بیشتر از همه شما رو آزار میداد؟ بزرگوار اول اینکه ترس و وحشتی بود که از اول از داخل ایران برای ما بسیار ترس‌آورتر بود تا اینکه ما از ایران خروج کردیم و وارد مرزها که شدیم سختی‌هایی بود
به شما عرض شود که قاچاق اومدیم، چون که توی این راه بلندی ها، پستی ها، کوه بود، گرسنگی و سختی ها و تشنگی بود و به شما عرض شود مخصوصا 2 تا بچه کوچک همراهم بود که هر لحظه اینا تهدید به مرگ میشدن که خدای نکرده اتفاقی براشون نیفته و من بسیار ناراحت بودم به این خاطر. اما توی ایران با این حال باز به مراتب برای ما بسیار سخت‌تر و وحشتناکتر بود، چون که هر لحظه به در خونه ما می آمدن، ما رو تعقیب میکردن، تو کوچه پس کوچه های باف همسرمو اذیت میکردن. ما هر لحظه اونجا بدتر بود برامون، یعنی بارها به مراتب شاید بالغ بر 100 مرتبه برامون بدتر بود از این که ما توی این کوه ها سختی بکشیم و بچه هم گرسنگی و تشنگی بکشن، از مدرسه باز موندن، 2 سال در ایران مدرسه نرفتن و خیلی چیزای دیگه. حالا اونجا دیگه ما فقط گرسنگی و تشنگی بود، مرگ ما رو تهدید نمی‌کرد. گرچه اینا بود، این گرسنگی سختی ها اینا برای دیگران سخت‌تره، ولی برای ما خیلی راحت‌تر بود، چون که جای سخت‌تری ما می آمدیم. بله. خب حالا به هر حال بچه ها تو مدرسه میرن، همه چیز روال عادی خودش رو پیش گرفته یا هنوز؟ نه بزرگوار، هنوز ما معلقیم و هنوز امسال هم بچه ها متاسفانه برای سال دوم از مدرسه موندن و بسیار جای تاسفه که 2 تا بچه هم جلوم هستن و توی خونه هستن و ما این جای تاسفه که نمیتونم اونا رو مدرسه بفرستم و شرایطشون ندارم. بله. خب امیدوارم که هرچه زودتر به مقصود برسید، بتونید مشکلاتتون رو حل کنید، اقامت بگیرید و از این بلا تکلیفی نجات پیدا کنید. براتون آرزوی موفقیت دارم دوست عزیز. زنده باشید. منم از شما سپاسگزارم و همچنین از دانیل عزیز و دست شما درد نکند و روزگارتون خوش. روز شما خوش. خدا نگهدار. قربان شما. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بله.